عبدالحلیم خدام سال 1984 یعنی 31 سال پیش معاون حافظ اسد شد. تا سال 2000 که حافظ اسد از دنیا رفت معاون حافظ الاسد بود، بعد معاون بشار اسد بود تا سال 2005 که استعفا داد. نامه الشرق الاوسط مصاحبه‌ای هست از عبدالحلیم خدام: ایران احضرت داعش الى سوریه، جناحی که داعش را درست کرده در سوریه حاضر و آماده ساخته. جمهوری اسلامی ایران می باشد، قاسم سلیمانی، آقای خامنه‌ای. بما ان الحديث عن داعش والنصره من جاء بداعش الى سوریه. کسی که مصاحبه میکند میپرسد از عبدالحلیم خدام کی آورد داعش را در سوریه؟ جواب میدهد ایران هي التي احضرت داعش الى سوریه ولا احد يشك في ذلك وانا اعرف ما اقول. ایران هي التي احضرت داعش الى سوریه ولا احد يشك في ذلك وانا اعرف ما اقول. مسئول داعش ایران داعش را به وجود آورده، ایران داعش را درست کرده در سوریه و کسی در این شک ندارد و من میدانم که چی میگویم.